عدم تقارن صورت و گردن مشکلی که خیلی ها باهاش دست به گریبان هستن که میتونه دلایل مختلفی داشته باشه. میتونه ژنتیکی باشه، میتونه مربوط به اسکولیوز یعنی انحراف جانبی ستون مهره ها باشه که حتی از قسمت لگن به بالا خودش رو اینجوری بروز بده. میتونه مربوط به بیماری هایی مثل فلج بلز باشه که حالا هنوز کامل اصلاح نشده باشه اون عدم تقارن ها و نیاز داشته باشه که همچنان روشون کار بکنید. میتونه مربوط به عادتهای اشتباه شما باشه، مثلا اینکه عادت دارین از یه سمت همیشه غذا رو بجوید، یا اینکه دندونتون مشکلی داره در یک سمت که میتونید که از سمت دیگه فقط استفاده کنید و هنوز اون دندون خراب رو درست نکردید، یا مثلا آدامس جویدنتون همیشه از یک سمته، یا عادت دارین به یک سمت همیشه صورتتون رو قرار بدید موقع خوابیدن، یا بالشتون خیلی مناسب نیستش یعنی خیلی فرو میره و خیلی سفت نیستش. پس بنابراین میتونه خود بالش شما، شکلش و حتی جنسش هم تاثیر بذاره در این قضیه. یا اینکه دمر خوابیدن های مکرر و به یه سمت صورت رو قرار دادن موقع دمر خوابیدن، باز اون هم میتونه که عدم تقارن رو ایجاد بکنه. پس بنابراین مجموعی از دلایل مختلف میتونه باعث بشه که صورت شما و گردن شما حتی عدم تقارن داشته باشه. اگه این عدم تقارن در حد جزئی باشه اشکالی نداره، به هر حال ما حتی پای راست و چپمون هم وقتی میریم کفش میگیریم اندازش یکی نیستش. اگه دقت کرده باشید مثلا نیم درجه با همدیگه تفاوت داره تو سایز، که حالا بعضی از کفاشی های خیلی معروف حتی این نیم درجه تفاوت رو هم دارن و شما میتونید کاملا کفش فیت خودتون رو تهیه بکنید. پس این عدم تقارن کم و جزئی که خیلی محسوس نیستش طبیعی هستش، اما وقتی خیلی مسئله بزرگ میشه و لازمه که شما بابتش اقدامی انجام بدین که این خیلی محسوس هستش. حالا تمرینی که امروز داریم مجموع تمریناتی هستش که از قسمت گردن به بالا رو همینجوری مرحله مرحله بهتون تمرین میدم. چند تا تمرین ساده ولی بسیار تاثیرگذار برای اونایی که این قضیه در اونها محسوس هستش. اما به این معنی نیست که این ویدیو فقط برای این افراد مناسبه. شما حتی اگه متقارن هم باشه چهرهتون یا خیلی به هم نزدیک باشه دو طرف، میتونید که این تمرینات رو انجام بدید. تمریناتی که تو این ویدیو بهتون آموزش میدم رو یک روز در میون انجام بدین، یعنی یک روز تمرین میکنید، یک روز ریکاوری استراحت میدین. حتما این رو رعایت بکنید و حداقل یک ماه این روند رو داشته باشید و ببینید که چه تغییراتی ایجاد میشه. تمرین اول از گردن شروع میشه که این عضلات استرنوکلئیدوماستوئید، عضلات نردبانی و تمام این مجموعه عضلات گردنی رو بتونیم که متقارن کنیم، چون عدم تقارن ها از اینجا هم میتونه بروز پیدا بکنه. دست چپتون رو ببرید زیر لگن قرار بدید یا مثلا آویزون کنید. دست راستتون رو بیارید سمت چپ رو آروم بگیرید و بکشید. خب این سمت رو یه دور بکشید و بعد قرینش هم انجام بدید که متوجه بشید که آیا احساس کوتاه بودن توی یه سمت بیشتر احساس میشه یا نه. اگه که حس دو طرف توی این تست اولیه یکسان بود، میتونید که یکسان توی دو سمتتون باقی بمونید. اما اگه دیدید یک سمت انگار که کوتاه‌تر عضلش یعنی راحت کشیده نمیشه، توی اون سمت یه 2 شماره بیشتر مکس بکنید. حالا فرض ما بر اینه توی صورت من و گردنم که مثلا عضله سمت چپ من کوتاه‌تر از عضله سمت راست من هستش. پس بنابراین چیکار میکنم؟ ببینید اینجا 5 شماره مکس میکنم چون این کوتاه‌تره دیگه، بیشتر باید بکشمش. 5 شمارم که تموم شد برمیگردم و این سمتی که حالا سر جای خودشه اینو 3 شماره میمونم. 2 دور دیگه اینو انجام میدیم. پس قرار شد این سمتیم که احساس کردم کوتاهه و نیاز داره کشیده بشه 2 شماره بیشتر بمونم، 5 شماره میمونم. شمارش شخصی هم دارم پس خودتون بشمارید، معطل من نباشید. ولی این سمتم که به نظرم اومد کوتاه نیست 3 شماره میمونم. یه دور دیگه انجام میدم. 1 2 3 4 5. حالا دوستانی که عدم تقارن ندارید مساوی بمونید، تو هر دوتا 3 شماره میمونید. خب
یه استراحت بکنید، ولی قبل از استراحت یه کوچولو ریلیز یا رهاسازی هم توی این دو سمتتون انجام بدید. برای تمرین بعدی میخوایم چین تاک رو انجام بدیم که چین تاک رو حتما میشناسید که برای موارد مختلفی اجرا میشه. حالا اینجا هدف ما همون بحث متقارن سازی هستش. ببینید به این شکل یه کوچولو هم من میچرخم که قشنگ دیده بشه. همونجور که صورتتون کاملا به موازات دیوار مقابلتونه، آروم این قسمت قبقب رو به داخل میکشی، یعنی چانه رو کمی به داخل میکشی. پس این غلطه، اینم غلطه، همین انگار یه کشو رو داری به داخل میکشی. به این شکل یه 5 شماره نگه دارید، شانه رها باشه، بعد شلش میکنید. دوباره به داخل کشیدم تا 5 نفس. اگه 5 نفس زیاده براتون کمتر بمونید. یه دور دیگه هم انجام میدید. مرسی. و باز یه رهاسازی کوچولو هم این قسمت ها داشته باشید. برای این تمرین میخوام که اول خوب لب‌ها رو به داخل بکشید. حتما آینه جلوتون باشه. حالا من الان آینه ندارم. اگه میبینید تو تصویر عدم تقارنی هستش به خاطر اینکه خودم رو نمیبینم در حال حاضر، ولی شما حتما آینه جلوتون باشه و لب‌ها رو طوری به داخل بکشید که کاملا تو آینه ببینید که این متقارنه، یعنی جایش بیرون نزده. خب ببینید به این شکل. گوشه های دهانتون هم بالا باشه و بعد میخوام که چانه رو به جلو و بالا بکشید به این شکل. باز سرخ میشم که خوب ببینید. خب اینم 3 دور با هم انجام میدیم. دور دوم یه 5 شماره هم اون بالا موندم. حتی برای درگیری بیشتر عضلات جلوی گردن میتونید که 2 تا دستتون رو اینجا بذارید که کشش بیشتر اعمال بشه. مرسی. بعد چیکار میکنم؟ ریلیز یا رهاسازی، ولی به تیرویدتون کار نداشته باشید. این قسمت های دیگه هم و یه کوچولو هم میتونید این قسمت ها رو ضربه بزنید. میخوایم یه نقطه خیلی مهم که متقارن هست رو اول پیدا کنیم. ببینید حدوداً 1 سانت 1.5 سانت از گوشه 2 تا لبهاتون فاصله داره. حالا برای که جای درستش رو پیدا کنیم این نقطه رو که 2 تاست، چیکار میکنیم؟ لبها رو روی هم میذاریم، بعد کم کم انگشت حرکت میدیم، انگار 2 تا عضله اوورلپ شده، روی هم افتاده. اونو که پیدا کردین اون میشه اون نقطه مد نظر ما. همین حدودا میشه. خب حالا میخوام 2 تا اشاره رو روی اینها بذارید و آروم فشار بدید. حالا میخوایم که به تناوب لبخندی بزنیم که انگار دندونامون قشنگ دیده بشه و بعد کامل جمع کنیم. کاملا اغراق شده، ولی چشماتون لطفا میمیک نداشته باشه. پس ببین این نقطه رو پیدا کردم. لبها رو آزاد میکنم. حالا خب این یه 5 تایی بودش. 2 تا 5 تایی دیگه هم انجام میدیم. یه استراحت و راند سوم. خودتون بشمارید، یعنی معطل من نباشید. یا دیدین من به جای 5 تا مثلا 3 تا انجام دادم. تموم که شد قشنگ ضربه بزنید این قسمت رو با سینه انگشتتون. ریلیز یا رهاسازی. قبل از اینکه تمرین بعدی رو بهتون آموزش بدم، یک جلسه کامل کلاس یوگا صورت رو اینجا براتون میگذاریم. لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم که
با جو کلاس یوگای صورت هم آشنا باشید و اگر خواستید که کلاس رو ثبت نام بکنید به دایرکت پیج اینستاگرام ما yoga.shadi پیام بدید که ما راهنماییتون کنیم برای ثبت نام. خب این تمرین همون اوی قبلی رو داره ولی جای دوتا اشاره ها عوض میشه، میاد دقیقا زیر استخوان گونه، چون تو این قسمت ها هم عدم تقارن ما زیاد داریم. ببینید این برجستگی گونه زیرش که یه فرو رفتگیه ولی محکم فشار ندید اگه صورتتون لاغره، اما فیکس میکنیم، یعنی انگار دوتا پونز یا دوتا میخ رو اینجا کوبیدیم. پس وقتی که داریم میمیک میدیم به این قسمت، این دوتا قسمت اینو نگه داشته و کشش رو به اوج خودش میرسونه به این شکل. اینم 3 راند با هم انجام میدیم. راند دوم، پنجتای خودتون رو خودتون بشمارید و راند بعدی. مرسی، رهاسازی یادتون نره. این تمرین یکی از مهمترین تمرینات هستش برای متقارن سازی، چون هم روی لب‌های شما اطرافش تاثیر میذاره، هم روی قسمت گونه ها، زیر گونه ها. مثل مشک دوغه این تمرین، یعنی دیدین عشایر چجوری مشک دوغشون رو به راست و چپ حرکت میدن، ما هم میخوایم لب‌ها رو دقیقاً به طرفین مثل مشک دوغ حرکت بدیم به این شکل. دیدید من صورتم کاملا رو به رو بودش و فقط اینو حرکت میدادم و داینامیک. حالا میخوایم یک راندم با مکس انجام بدیم، یعنی هر سمت میخوایم 5 شماره مکس کنیم. مرسی، حتما ضربه بزنید و لب‌ها رو روی هم به این شکل ماساژ بدید و حتی اگه احساس میکنید که موقع تمرین خطی دور لبتون اضافه شده، 2 تا اشاره هاتون رو با کرم مرطوب کننده چرب بکنید، آروم به این شکل انگار دارین خط لب میکشید. دور تا دور دهانتون یه چند دور خیلی ملایم بکشید، میشه کانترپوز تمرین، مکملشه که باعث میشه که اون اثر خطوط رو خنثی کنید. توی این تمرین اگه یکی از چشماتون خیلی کوچیک‌تر از اون یکی، یعنی خیلی محسوس این قضیه، میتونید که اشاره و شستتون رو اطراف همون چشم، یعنی چشم کوچیکه بذارید. خب به این شکل. حالا اونایی که چشماشون مثل هم هستش هر دو سمت میذارید. اوکی؟ پس کسایی که یه چشمشون کوچیک‌تره و محسوسه فقط دو طرف اون چشم میذاره، اونایی که هر دوتا مثل همه خب دو طرف میذاره. خب این کارو که کردم، اینو یه کوچولو میکشم به بیرون و بعد از بالا و پایین باز میکنم. حالا الان که به اینجا رسیدیم، اون عزیزانی که اصلا دوست دارن چشماشون درشت‌تر بشه، ویدیوی مخصوص شما رو براتون اینجا میگذاریم که روی درشت شدن چشماتون هم به طور اختصاصی کار کنید. خب وقتی که اینو باز کردیم، حالا شروع میکنیم به این شکل. چشمو میبندی باز میکنیم، میبندی باز میکنیم. 3 4 5 رها میکنم، یه دور دیگه. 1 2 3 4 5 و یک بار دیگه اینو انجام میدم. ببینید 1 2 3 4 و 5. بعد حتما ریلیز یا رهاسازی یادتون نره. قبل از اینکه تمرین بعدی رو خدمتتون آموزش بدم، برای اون دوستانی که افتادگی پلک بالا دارید، تمرینات اختصاصیتون رو اینجا میگذاریم، ویدیوش رو لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم که تمرین کنید. حالا باز اونایی که یه چشمشون خیلی کوچیک داره، من حالا این یکی رو انجام میدم که حالا مال خودم نامتقرر نشه. فرض کنید الان چشم کوچیکه من این هستش. خب اینو باز به این شکل نگه میدارم، به بیرون و بالا میکشم. خب بالا و پایین، یعنی از طرفین باز شده. بعد میخوام یه بار با این چشمتون چشمک بزنید، یه بار با این چشمی که آزاد هستش به این شکل. 1 2 1 2 1 2. خب این 3 جفت بود دیگه. میخوایم اینو در مجموع 3 راند ستایی انجام بدیم. دوباره
و یک راند دیگه. حالا دوستانی که متقارنن 2 دستی نگه داشتن دیگه، ببینید به این شکل. خب حالا حتما ضربه میزنم و حتی میتونید پالمینگ بکنید. قشنگ دستا رو گرم کنید، حالت کاسه مانند. یکم بذارید رو چشماتون، ممکنه خسته شده باشه. و نکته مهم، موقعی که سردرد دارین این تمرین رو انجام ندید، چون ممکنه سردردتون رو تشدید بکنه. یا مثلا موقعی که التهاب چشم دارین اینو در واقع انجام ندید. این تمرین 2 بخش داره. اول میریم سراغ اون ابرویی که بالاتره. حالا فرض کنیم مثلا یه عدم تقارن محسوس توی ابروهای من هستش. و حالا من از ادمین جان میپرسم ادمین جان الان کدوم ابروی من بالاتره که من اول رو کار کنم. این ابرو رو گفتن. ببینید اول میرین سراغ ابروتون که بالاتر هستش. یه دستتون رو بالای ابرو و دست دیگه این قسمت، اینو یه ذره بکشید. خب یه 5 شماره نگه دارید. 1 2 3 4 و 5. خب حالا میریم سراغ تمرین اصلیمون. میخوام که حالا همزمان 2 تا ابرو رو ببرید بالا و بعد انگار کمکی این انگشت رو میذاره زیر ابرویی که پایین بود و نگه میداره. 1 2 3 4 و 5. خب اینو 3 راند میخوایم انجام بدیم. دوباره ابرو رو بالا ببر، کمکی. 1 2 3 4 5. رها میکنیم و یه دور دیگه به این شکل. 1 2 3 4 و 5. حتما ضربه و در واقع این ریلیز هستش دیگه، فراموش نشه. رهاسازی داریم میدیم به اون عضلاتی که این همه کشیدیمشون و استراحت. تمرینی که الان میخوام بهتون آموزش بدم به طور کلی به شما کمک میکنه. یعنی موقعی که وقت نداریم ولی میخواین کلیت چهره شما متقارن بشه، این تمرین خیلی به دردتون میخوره. و اتفاقا براتون ویدئوی مربوط به چین و چروک و کاهش چین و چروک در کلیت چهرهتون رو هم اینجا براتون قرار دادیم که میتونید باهاش تمرین بکنید. خب ببینید این تمرین رو با دقت گوش کنید که مرحله به مرحله انجام بدید. میخوام که اول ابروهاتون رو آروم بالا ببرید. باز اون انگشتتون رو بذارید زیر همون ابرویی که پایین تره و خیلی محسوسه. اگر محسوس نیست که اصلا نیاز نیستش که دستتون رو زیر اون ابرو بذارید. خب این از این. حالا میخوام روی سطح زبانتون رو، این قسمت روی سطح زبان رو به سقف دهانتون بچسبونید محکم به این شکل و طرفین لبهاتون رو هم به بالا نگه دارید. حالا اون خنده و او که داشتیم مثل ای او تو تمرینای قبلمون، اونو میخوایم انجام بدیم با هم به این شکل و زبانمون هم مدام داریم به سقف دهانمون فشار میدیم. خیلی عالی. این 1 راند بود. اینو میخوایم 3 راند انجام بدیم. حالا من جای انگشتم رو عوض میکنم که اون تقارن خودم حفظ بشه. ببینید یه دور دیگه با هم انجام میدیم. حالا من 2 تا رو اصلا نگه میدارم یا میتونم مثلا دستم رو کلا نذارم. خب حالا حتما ضربه بزنید. ببینید به این شکل تمام این قسمت هایی که کار کردیم و با سینه انگشتمون این محدوده حتما باید ضربه بزنیم. باز این تمرین هم جزء تمرینات کلی هستش. یه جورایی هم شبیه تمرین قبله ولی یه قسمتش با هم تفاوت داره. اول ابروها رو دوباره میبریم بالا. اگه یه سمت لازمه با انگشتتون حفظ میکنید زیرش رو. روی زبان رو به سقف دهانتون قشنگ محکم فشار میدید و بعد اون تمرین مشک رو با هم انجام میدید به این شکل. خب اینم 3 راند. یه دور دیگه با هم انجام میدیم. بسیار عالی. ضربه یادتون نره. تمام این قسمت ها رو ضربه میزنیم و
همونطور که گفتم میتونید که یک روز در میون حداقل 1 ماه این تمرینات رو انجام بدید. پلیلیست تمام جلسات یوگا صورت رو هم براتون اینجا قرار میدیم که تمرین داشته باشید. شاد باشید.